سلام بچه ها، حالتون چطوره؟ امیدوارم هر جایی که هستین حالتون بی نظیر باشه. بنده مستر تدرین هستم. تو این قسمت هم قصد دارم بهتون یاد بدم که چطوری یه کاور اینستاگرام رو داخل افتر افکت طراحی بکنید. غیر از اینکه طراحی کردن کاور رو داخل افتر افکت یاد میگیرین، نحوه درست کردن تایم موشن دادن و حتی یه سری افکت های خیلی خفن رو تو این آموزش یاد میگیرین. در ضمن این آموزش هدیه من به شما بابت 3000 نفره شدنمون داخل اینستاگرامه. دم همتون گرم. در ضمن نسخه کامل این آموزش داخل کانال یوتیوبمون منتشر شده. یادتون نره که به کانال یوتیوبمون سر بزنید. حتما یادتون نره که سابسکرایبمون کنین، تیک اون زنگوله رو بزنین تا از آخرین آموزش‌هامون داخل کانال یوتیوب باخبر بشین. خب حالا بریم سراغ آموزش و ببینیم که چه قراره داخل این آموزش یاد بگیریم. من دو تا قالب کلی رو در نظر گرفتم. یکی که دارای تکسچر هست و یکی هم ساده و مینیمال هست. برای باز کردن این دوتا قالب داخل افتر افکت لازمه که توی قسمت فایل سیو اس فایل رو به صورت PSD یا فایل فتوشاپ ذخیرش بکنید، ولی من دلم میخواد که طراحی کردن رو داخل افتر افکت بهتون یاد بدم. پس برای همین من مستقیم این کار رو داخل افتر افکت بهتون یاد میدم. خب من ابزار افتر افکت رو باز میکنم و قصد دارم که اون قالب مینیمال رو داخل افتر افکت طراحی بکنم. پس برای همین میام روی قسمت نیو کامپوزیشن کلیک میکنم. اندازه ها رو حتما روی 1080 تنظیم بکنید. هم طول تصویرمون و هم عرض تصویر رو روی عدد 1080 تنظیم بکنید. دایرکشن رو روی عدد 60 ثانیه تنظیم بکنید و در نهایت کلید اوکی رو میزنید. خب میبینیم که یه دونه کامپوزیشن جدید برای ما ایجاد میشه. همون مرحله اول ما میتونیم بیایم روی قسمت راست کلیک کنیم، در قسمت نیو سالید رو ایجاد بکنیم، یا به قسمت لیر بریم نیو رو بزنیم و سالید رو از اینجا اجرا بکنیم. خب لیر سالیدم رو رنگ سفید انتخاب میکنم و کلید اوکی رو میزنم. حالا تنها کاری که باید بکنیم با ابزارهای شیپ و پن تول قسمت های مختلف رو رسم بکنیم. من در قسمت شیپ میام ابزار الیپس تول رو انتخاب میکنم. دقت بکنید که روی هیچ لیری انتخاب نکرده باشیم، اگر نه ماسکش میکنه. خب بیزین اون رسم میکنم تقریبا با این ابعاد، میارمش این بالا، اول اینجا قرارش میدم و با ابزار سلکت میتونم این رو کوچیک یا بزرگتر بکنم. میتونید تو این قسمت هم گرید رو فعال بکنین که مطمئن بشین تقریبا میاد در وسط قرار بگیره. خیلی خوب، عالی. دارم اینو غیر فعال میکنیم. رنگش رو هم من مشکی میکنم. البته کاری که برای این کردم یه گرادینت ردیال هم برش در نظر گرفتم. پس میام اینجا روی قسمت فیل کلیک میکنم، روی قسمت لینیر، روی قسمت ردیال گرادینت کلیک میکنم و ردیالش رو اینجا تغییر میدم. روی قسمت کلیک میکنم، رنگ این قسمت رو کمی تیره میکنم، رنگ این قسمت رو روشن میکنم. البته فکر کنم این کار رو برعکس باید انجام میدادم، یعنی رنگ این قسمت تیره تر باید باشه، رنگ این قسمت کمی روشن تر باشه. کلید اوکی رو میزنم و از اینجا میتونیم کمی بزرگترش بکنیم. خب اوکیه، این قسمت پنجرهش رو هم میبندیم. حالا باید محل نمایش ویدیو رو مشخص بکنیم. برای همین میام از ابزار شکل رکتنگل تول رو انتخاب میکنم، این مستطیل رو ایجاد میکنم و توی قسمت کانتنت رکتنگل، قسمت رکتنگل پس توی قسمت سایز میام اندازه رو اینجا وارد میکنم. تیک زنجیرش رو حتما بردارین که اندازه رو بتونید حالا به نسبت تغییر بدین. خب اینجا اندازش میذارم 1920، توی این قسمت هم میذارم 1080. خب کلید S رو هم میزنم و اسکیلش رو از اینجا کوچک میکنم. تیک این گزینش حتما خورده باشه که به یک نسبت کوچک باشه. خب شکلم هم میارم وسط قرارش میدم، حتما تیک اسنپینگش رو هم بزنیم.
نظرم جاش اینجا خوبه، رنگش هم تغییر میدم. بیم توی قسمت سالید کالر رنگش رو من قرمز بکنم، لیرش هم میانم پایین که این قسمت بیافته روی ویدیو. حالا بعد قسمت پایینش رو طراحی بکنیم، برای همین میام دوباره از ابزار رکتنگل استفاده میکنم. دقت بکنید لیری رو انتخاب نکرده باشید و میام این قسمت پایینش رو هم رسم میکنم. خب رنگش رو هم میزن روی لینیه گرادینت و که دوکی رو میزنم. خب تو این قسمت میام یکم گرادینتش رو فید گرادینت رو بیشتر میکنیم، تقریبا روی همچه حالتی قرارش میدیم. خب رنگ این قسمت رو هم یکم تیره تر میکنم که اوکی رو میزنم. خیلی خب تا اینجا اوکیه، اندازه این هم بزرگتر میکنیم که شیفت رو هم میگیرم. حالا میخواییم قسمت اینجا رو طراحی بکنیم، برای این کار میتونیم از ابزار پن استفاده بکنیم. من میام یه سری نقاط رو اینجا ترسیم میکنم و بعدش میتونیم اینجا رو بیاییم جا به جا بکنیم. خیلی عالی. خب از این لیر هم دوباره یه دونه دبلیکیت میگیرم که دوباره کنترل دی رو میزنم و این لیر رو میام پایین قرار میدم. رنگ این قسمت رو هم کد این قسمت رو من میام برمیدارم از این قسمت میتونیم کد رو برداریم. کیزه کنترل سی رو میزنم، میم داخل افتر افکت، کیزه کنترل وی رو میزنم. اوکی. حالا لیر زیری رو انتخاب میکنم، کیزه پی رو میزنم تا پوزیشن برای من باز بشه. تو این قسمت من مقدار ایکس ها رو جابجا میکنم تو یه همچین چیزی رو ببین. حالا کافی که لیر بالا یعنی لیر روی و لیر زیری رو انتخاب بکنیم. هر دو تا لیر رو من انتخاب میکنم، کیده کنترل شیفت سی رو میزنم یا اینکه روی این قسمت راز کلیک میکنم و پر کامپ رو میزنم. با این کار هر دو تا لیر داخل یه دونه کامپ قرار میگیرن. حالا اینجا کیده اوکی رو میزنم و این لیر رو زیر این لیر قرارش میدم. لیر بالایی رو کپی میگیرم، کیده کنترل دی رو میزنم. این کار رو برای این انجام دادیم چون لیر بالایی با حالت آلفا در میاد یه جورایی مسکش میکنه و ما یه دبلیکیت از اون لیر بالایی احتیاج داریم که در زیر قرار بدیم. خب روی لیر پرکامپ هم کلیک میکنم، روی حالت آلفا مت قرارش میدم. لیر بالایی رو انتخاب میکنم و در زیر لیر پرکامپ قرارش میدم و یه همچین چیزی رو ما مشاهده میکنیم. اگر هم خواستین فاصله بین این قسمت رو تنظیم بکنید، میتونید لیر پرکامپ رو باز بکنید، روی لیر زیری این قسمت رو فاصلش رو کمی کمتر کنید. خب این هم از این قسمت. خب حالا بریم سراغ قسمت بعدی. من برای طرح اینجا اومدم از همین لیر بالایی یه دونه دبلیکیت گرفتم و بهش استروک دادم، لیر رو در زیر لیر بالایی قرار دادم و اینجا رو با ابزار پن منحنی کردم. خب توی افتر افکت هم تقریبا باید همین کار رو انجام بدیم. روی همین لیر کلیک میکنم، کده کنترل دی رو میزنم، این لیر رو در زیر قرار میدم، مقداری هم بهش استروک میدیم. اول رنگش رو تغییر میدم، مقداری هم از این قسمت استروکش رو بیشتر میکنم. اوکیه. و با ابزار شیپ میام الیپس تول رو انتخاب میکنم و دایرم رو رسم کنم. کلید شیفت رو هم نگه دارید تا دایرتون رسم بشه و یعنی حالت بیزی به خودش میگیره. تقریبا اینجا قرارش میدم. و میام استروکش رو از بین میبرم، بهش سالید میدم
توی قسمت فیلد کلیک میکنیم، سالید کالر رو انتخاب میکنیم که اوکی رو میزنم. رنگش رو هم مشکی میکنم. خب این هم از این قسمت. برای اینکه مطمئن بشیم در وسط قرار گرفته، گراید رو من فعال میکنم، روی دایره کلیک میکنم و در اینجا قرارش میدم. خب همه چی اوکی تقریبا، فقط کافیه که منحنی این قسمت رو در بیاریم. میتونیم با استفاده از ابزار پن این منحنی این قسمت رو درست بکنیم، ولی قبل از اون بعد توی قسمت الیپس پچ کلیک راست بکنیم و کانورت تو بیزیر رو انتخاب بکنیم، اگه درست گفته باشم. خب من اینجا میام یه دونه نقطه میزنم، اینجا یه دونه نقطه میزنم و بینشون هم که یه نقطه وجود داره. خب این نقطه رو میام اینجا قرارش میدم که آلت رو نگه میدارم و خط اینجا رو درست میکنم، دقیقا بیاد روی خط قرار بگیرم. این هم همینطور و این قسمت هم همینطور. حالا میگه مقدار استروکش رو یه مقدار کمتر میکنیم. خیلی هم عالی. حالا میتونیم این قسمت رو ببریم زیر این لیر قرار بدیم. من اینجا یه نقطه میزنم و اینجا هم یه نقطه میزنم. خب کیز شیفت نگه میدارم، این نقطه اینجا و اینجا رو همزمان انتخاب میکنم و با کیزهای نوابر میتونیم به صورت قرینه اینها رو در زیر قرار بشون بدیم. خب میگم لیر این قسمت رو انتخاب میکنیم و رنگش رو تغییر میدم. البته رنگ دیگه زیاد تأثیری نداره چون ویدیو تو این قسمت قرار میگیره، دیگه دیده نمیشه. خب من تمام لیر این قسمت انتخاب میکنم، کلید کنترل A رو میزنم و کلید U رو میزنم تا زیر لایه هاشون بسته بشه. حالا برای اینکه دایره این قسمت رو طراحی بکنیم من از ابزار الیپس تول استفاده میکنم. بازم تأکید میکنم که روی هیچ لیری انتخاب نکرده باشین تا بتونیم به صورت شیپ ازش استفاده بکنیم. خب دایره رو رسم میکنم، فیل داخلش رو از بین میبرم، روی حالت نان قرارش میدم و برای اینکه یه همچین حالت نقطه چینی در بیاد میتونیم روی لیر دایره اون کلیک بکنیم، روی قسمت الیپس تول بریم، توی قسمت استروک بیایم این قسمت رو انتخاب بکنیم. البته اینجا بعد مثبت رو بزنیم. حالا میتونیم تعدادش اینجا مشخص بکنیم. خب هر چقدر کمتر باشه تعداد بیشتر میشه و تو این قسمت هم میتونیم به چرخونیمش. خب میزنم روی عدد صفر باشه، تعدادشون هم که میتونیم بشماریم چه تعدادی هست. البته حالا دوست داشتیم میتونیم بشماریم، ولی خب در کل زیاد مهم نیست، بحث همون نقطه چین هاست که دیده بشه. خب حالا میتونیم اندازه این رو هم کوچک بکنیم که در اس رو میزنم اندازش رو کوچک میکنم. خب در این قسمت قرارش میدم. توی قسمت پرکام اول میگه قسمت تیکین قلف این قسمت رو میزنم، بعدش میرم توی قسمت پرکام که هر دوتا صفحه رو داشته باشم، دوتا لیر رو انتخاب میکنم، کمی میارمش این ورتر تا فضای بیشتری رو داشته باشم توی این قسمت. خب این قسمت رو هم میبندم و لیر دایرم رو انتخاب میکنم، جاش رو مشخص میکنم و با ابزار تایپ اینجا میتونیم ثانیه رو بنویسیم و میتونیم از فونت فارسی استفاده بکنیم مثل یکان که دست رو میزنم اندازش رو کوچک میکنم.
خب حالا کافیه که رنگش رو هم تغییر بدی. من رنگش رو سفید میکنم که دوکر میزن و میتونی یه باکس ما رو دنبال کنی تو این قسمت قرار بگیر. خب پس من میام با ابزار رکتنگل این باکس رو طراحی میکنم، استروکش رو برمیدارم، بهش فیل میدم، میتونیم رنگ اینجا انتخاب کنیم و اینکه لبه‌هاش هم نرم‌تر بشه یا گرد بشه توی قسمت کانتنت رکتنگل رو انتخاب میکنیم، وارد رکتنگل میشیم، راوندنسش رو میتونیم از اینجا بیشتر بکنیم. خب اینم یعنی در زیر این قسمت قرارش میدیم، اوکیه. خب همه چیز خوبه، فقط اینجا هم میتونیم بنویسیم ما رو دنبال کنیم. متن رو انتخاب میکنم و از فونت ایرانی کامل استفاده میکنم، رنگش رو هم مشکی میکنم و سایزش رو کوچک میکنم. و با زدن کلید S بر روی لیرش میتونیم اندازش رو کوچکتر بکنیم. حالا من این متنم رو در وسط قرار میدم. میتونید کلید Alt Control Home رو بزنید که anchor pointش دقیق در وسط قرار بگیره. خب اینم از این قسمت. این قسمت هم میتونید بنویسین، کپشنتون رو بنویسین. خب این هم از این قسمت. حالا برای اینکه ویدیو رو روی این قسمت قرار بدیم کافیه که ویدیو رو داخل افتر افکت باز کنیم و به حالت آلفا مت در بیاریم. من ویدیو رو داخل افتر افکت باز میکنم و در زیر این لیر قرارش میدم، مودش رو به حالت آلفا مت تغییر میدم. حالا میبینید که ویدیو روی قالبمون قرار گرفته. روی لیر ویدیو کلیک میکنم، کلید S رو میزنم و اندازه ویدیو رو هم اندازه خود این قسمت میکنم. حالا باز میتونین کوچکترش هم بکنیم تا این حد اوکیه. حتی احساس میکنم آلفامتش هم یه خورده کوچک هست. توی قسمت اسکیل کلید کنترل نگه میدارم تا این لبه های سفیدی که روی ویدیو به وجود اومده رو بپوشونم. خب این از این قسمت. تو این قسمت هم میتونیم پروفایل قرار بدین، هم لوگوتون رو قرار بدین، حتی میتونین در زیر این قسمت هم حالا شبکه‌های اجتماعی دیگه هم دارین توی در زیرش قرار بدین یا تبلیغ رو بذارین تو این قسمت. تو این قسمت بغل هم میتونیم آیدی خودمون رو بذاریم که هر چند لحظه بیاد و بره. خب پس من میام داخل افتر افکت با ابزار رکتنگل یه همچین هابی رو درست میکنم و ابزار موو هم یکم میانیم جلوتر، رنگش رو هم رنگ این قسمت میکنیم که دوکی رو میزنم. لوگوی اینستاگرام هم میتونیم روش قرار بدیم. کافیه که تصویر PNGش رو از تو اینترنت دانلود کنیم و داخل افتر افکت باز کنیم. خب من میام توی قسمت پروژکت بازش میکنم، اندازش رو کوچک میکنم، کلید شیفت رو هم میگیرم تا اندازش به یک نسبت کوچک بشه، کلید آر رو میزنم و تقریبا 90 درجه میچرخونمش. خب این چکلمون رو هم اینجا قرار میدیم، باز اندازش رو کمی کوچکتر میکنم. خب حالا میتونیم متنمون رو هم بنویسیم. حالا کافیه که آیدی اینستاگراممون رو بنویسیم. من ابزار تایپ رو انتخاب میکنم و سه صفحه کلیک میکنم و آیدی اینستاگرامم رو مینویسم. برای اینکه آیکون اینستاگرام دید بهتری رو داشته باشه میتونیم بهش رنگ بدیم. برای این کار روی لیرش کلیک راست میکنم و قسمت افکت ها میرم. توی قسمت افکت ها
دنبال جنریت میگردم و افکت فیلد رو به آیکون اینستاگرام میدم. رنگش رو هم میتونیم تغییر بدیم، همون رنگ خودش رو استفاده میکنم. کد رنگش میتونه از اینجا باز کپی بکنم. کلید اوکی رو میزنم و تمام. خب این از این قسمت تقریبا تمامی قسمت ها شما درست کردین، فقط مونده بخش جذاب کار، یعنی موشن دادن و حرکت دادن. حالا لبه های این مستطیل رو گرد میکنم، روی شیپ هم کلیک میکنم، زیر لایش باز میکنم، وارد قسمت کانتنس میشم، رکتنگل، رکتنگل پس و راوندنسش رو کمی افزایش میدم. خب این از این بخش تقریبا کارمون تمومه. باز میتونه اندازه این قسمت ها رو کم بکنیم. کلید اس رو میزنم، کمی این بخش رو کوچکتر میکنم، هر سه تا لیر رو انتخاب میکنم و کمی جا به جاشون میکنم. خب این از این بخش دیگه تقریبا کارمون تمومه. بریم سراغ بخش موشن دادن. موشن دادن به متن راه‌های متفاوتی داره. یکی از این راه‌ها اینه که بهش اپزیتی 0% رو بدیم و بعد از چند ثانیه اپزیتیش رو 100% بکنیم، یا یعنی اینکه بهش موشن بدیم و با حرکت این نوشته داخل صحنه قرار بگیره. خب اول یه نمونه ساده رو با هم اجرا می‌کنیم، بعدش یه نمونه متوسط رو. خب نمونه ساده به چه صورته؟ مثلا میایم روی متنمون کلیک می‌کنیم، کلید تیر رو من می‌زنم، اپزیتی برام باز میشه. توی ثانیه صفر بهش یه دونه کیفریم میدم، کیفریمش رو هم مقدارش رو میذارم روی 0%. حالا تقریبا چند ثانیه میریم جلو و اپزیتیش رو 100% میکنیم. حالا اگه من پلیش کنم یه همچین چیزی برای ما نمایش داده میشه. یا اینکه بیاییم یه کار دیگه انجام بدیم، بیاییم بهش موشن بدیم، مثلا متن داره تایپ میشه. برای این کار من زیر لایه متنم رو باز میکنم، روی قسمت انیمیت میزنم و روی قسمت کاراکتر آفست کلیک میکنم. حالا روی قسمت رنج سلکتو کلیک میکنم، مقدار استارت یا اندش رو میتونم کیفریم بدم. خب مقدار استارت رو 100% میکنم. حالا میبینید یه مشکل که این وسط وجود داره، اگه مقادیر استارت یا اندش رو جابجا بکنم هیچ تغییری توش صورت نمیگه. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه اپزیتی تمام کلمات 100%. خب پس میایم توی قسمت اد، توی قسمت پروپرتی اپزیتی هم بهش اضافه میکنیم. من اپزیتی رو 0 میکنم. حالا اگه مقدار استارت یا اند رو جابجا بکنیم یه همچین چیزی رو مشاهده میکنیم. حالا یه مشکلی که داریم اینه که متنمون از سمت چپ به سمت راست نوشته میشه و برای حروف فارسی باید از سمت راست به سمت چپ بنویسیم. خب اگر متنتون توی خط قرار داشت میتونستیم این کار رو انجام بدیم، ولی چون دوتا پاراگراف رو داریم دیگه نمیتونیم همچین کاری رو انجام بدیم. اگر بخواییم مثلا از سمت راست به سمت چپ بنویسین، مقدار استارت رو روی 0 قرار بدین و به اندتون کیفریم بدین. میبینید که از سمت راست به سمت چپ مینویسه. وقتی که متن رو مینویسه میره روی پاراگراف بالایی، برای همین کارمون خراب میشه. خب من کلید کنترل زد رو میزنم که همه کار رو برگرد به سمت عقب. خب این یه نمونهشه. یه نمونهش اینه که آقا بیاییم از این قسمت کاراکتر آفست مثلا یه عدد بدیم. من عدد 10 رو میدم، وقتی که پلی میشه یه همچین حالتی میگیره. بذاریم من کم ساعتش کمتر کنم تا بهتر ببینید. میبینید که مثلا حروف معمول ریخته است و بعدش درست میشه. میتونیم مقدار کاراکتر آفست رو تغییر بدیم توی این قسمت. خب این هم از این مورد. حالا میریم سراغ شمارشگر. برای درست کردن شمارشگر کافیه که بیاین توی قسمت افکت ها اسلایدر رو سرچ بکنیم. من اسلایدر رو اینجا میزنم، اسلایدر کنترل رو روی عددم میدم. حالا افکت اسلایدر کنترل به ما کمک میکنه که مقادیر رو کنترل بکنیم. برای این کار باید مقدار سورس تکست رو پرنت بکنیم به قسمت
اسلایدر کنترل. توی قسمت تکست اگر زیرلایش باز کنین توی قسمت تکست پرنت رو میبینین، به اسلایدر من پرنتش میکنم و حالا اگر مقدار اسلایدر رو جابجا بکنم میبینین که عدد اینجا هم جابجا میشه. حالا تنها کاری که باید بکنیم اینه که بهش کی فریم بدیم. خب من مقدار اسلایدر اینجا رو روی صفر قرار میدم، حالا بهش هم کی فریم میدیم و تا یک دقیقه مقدارش رو من میذارم روی عدد 60. خب حالا بریم پلیش کنیم ببینیم به چه صورت در اومده. وقتی که پلیش میکنیم میبینیم یه مشکلی که به وجود اومده، حتی عدد اعشاری هم داره شمارش میکنه. برای اینکه این اتفاق نیفته باید به افتر افکت بفرمونیم که عدد اعشاری رو برای ما شمارش نکنه. خب برای این کار ما از زمان برنامه‌نویسی استفاده میکنیم و بهش میفهمونیم که عدد اعشاری رو گرد بکنه. حالا چطور این کار رو انجام میدیم؟ دو تا راه مختلف وجود داره. یکی این که بیاییم قسمت سورس تکست رو باز کنیم، ادامه متنی که نوشته شده این عبارت رو تایپ بکنیم. خب ادامهش من می‌نویسم dot value، خب value رو خودش آورد، دوباره dot tof باز هم این عبارت رو خودش آورد، داخل پرانتز عدد صفر رو تایپ میکنم. خب حالا میبینیم که عدد اعشاری از بین رفت. وقتی هم که پلیش بکنی از 1 تا 60 خودش برای ما شمارش میکنه. یکی این که از یه راه دیگه استفاده بکنیم. خب میام این قسمت رو من پاک میکنم، بنویسم مس یعنی محاسبه کن دات راوند. خب راوند اینجا رو وقتی که آمد من اینو پرنتش میکنم به اسلایدر. خب و این رو داخل همون پرانتز مینویسم و پرانتز رو حتما ببندیم. خب این هم از این. و وقتی هم که پلیش بکنیم باز هم میبینیم اعداد برای ما گرد شدن و به صورت صحیح داره نمایش میده. خب این هم از این قسمت. حالا میریم سراغ دایره. میخوایم که هر چقدر زمان جلوتر میره دایره ما هم تکمیل تر باشه. خب من دایره رو اومدم جور درستش کردم. اگه بخوایم یه خورده دقیق تر درستش کنیم، میریم توی قسمت کانتنس الیپس، توی قسمت استروک، حالا توی این قسمت دش بهش دادیم. حالا میتونیم یه به علاوه دیگه هم بهش بدیم، گپ هم بهش اضافه بشه. من زوم میکنم، میتونیم این مقادیر رو به صورت دلخواه جا به جا بکنیم. به نظر من همین مقدار کافیه. باز میتونین بیشتر بکنین تعداد گپ های دش ها رو. فعلاً اوکیه نظر من. خب حالا میگیم از این لیرمون یه دونه دبلیکیت میگیریم. من رنگ این لیر رو هم به خاکستری تغییر میدم که تقریبا دیده بشه. خب حالا از این لیر میگم یه دونه دبلیکیت میگیریم که یه کنترل دی رو میزنم، میگم توی بخش استروک رنگ اولیش رو انتخاب میکنیم. خب این از این. حالا میخوایم یه دونه دایره رو برش در نظر بگیریم که به تدریج بیاد دور تا دور این رو کامل کنه. پس من میام دوباره از این لیرم یه دونه دبلیکیت میگیرم و این لیر رو بین این دوتا قرارشون میدم. خب حالا مقدار استروکش رو هم صفر میکنیم، بهش فیل میدیم که دوکر میزنم و بزرگش میکنم که اسم میزنم که این بزرگش میکنم، حتی بزرگتر از خود دایر قبلیه. و میریم توی قسمت افکت رادیال رو سرچ میکنیم و روی این لیرمون میدیم. خب حالا روی رادیال ویب کلیک میکنیم و این انکر پوینت رو جابجا میکنیم، دقیقا در وسط قرارش میدیم. خب حالا مقدارش رو میتونیم تغییر بدیم. حالا اتفاقی که داره میفته یعنی افکت برعکس داره جابجا میشه، یعنی میخوایم این قسمت پر بشه.
برای این کار میان روی قسمت ویب و این رو به این حالت تغییر میدیم و میبینی این افکته به صورت درست برای ما درمان. خب پس من میام بهش کی فریم میدم، اینجا روی 100% قرارش میدم و اینجا هم میام روی 0% قرارش میدم. حالا اتفاقی که داره میفته این افکت برعکس داره جا به جا میشه، یعنی میخوام این قسمت پر بشه. برای این کار میام روی قسمت ویب و این رو به این حالت تغییر میدیم و میبینی این افکته به صورت درست برای ما درمان. خب پس من میام بهش کی فریم میدم، اینجا روی 100% قرارش میدم و اینجا هم میام روی 0% قرارش میدم. حالا باید ترتیب لیر هامون رو درست بکنیم. من دیگه این گزینه رو میزنم تا بفهمید داره چه اتفاق میفته. خب این لیر رنگ سبز ما هست و این هم لیر خود خاموش یا لیر همون خاکستریمون هست و این هم دایرمون هست که داره پر میشه. پس بعد این لایه ها رو ترتیبش رو رعایت میکنیم. خب پس من میام این لایه سبز رو بر روی لایه خاکستری قرار میدم و حالتش رو به حالت آلفا مت در میارم و کافیه که پلش بکنیم. وقتی که پلش بکنیم میبینیم به تدریج این دایره برای ما سبز میشه. خب این هم از این بخش. بخش بعدی لوگو است که میتونی لوگو رو این بالا قرار بدین. البته میتونی یه راه حل دیگه برای تایمر در نظر بگیرین. مثلا این قسمت رو بیاین بهش آفست بدین و به تدریج این نوار بالا یعنی نوار سبز رنگ پر بشه. حالا بذارید من این مثال هم به شما بزنم. این رو کامپوزیشن ایجاد میکنم. فرض کنین توی این کامپوزیشن ما یه همچین چیزی وجود داره. مثلا رنگش رو بذارین یه دونه سالید ایجاد بکنم. خب این هست سالید ما، رنگ این شیپمونم خاکستری میکنم. خب حالا میخواییم یه نوار پیشرفت مثلا برش درست بکنیم. برای این کار کافیه که اینجا یه نقطه بزنم. البته توی هیچ لایه انتخاب نشده باشه. بعد میام اینجا یه خط صاف رو ترسیم میکنیم. من ابزار پن رو انتخاب میکنم، از اینجا تا اینجا رو یه خط میکشم و استروک بهش میدم. حالا این لیر بالایی رو انتخاب میکنم توی قسمت کانتنت. این اول بهش یه دونه تریم پس اضافه میکنیم. توی این قسمت تریم پس میام به مقدار اند کی فریم میدیم. خب اندش رو من صفر میکنم، مثلا 5 ثانیه میریم جلو و اندش رو صد میکنم. حالا وقتی پلی بشه میبینیم این نوار پیشرفت برای ما به وجود اومده. حتی این نوار هم میتونیم ببریم این پایین که قشنگ تر باشه و میتونیم با استفاده از این یه نوار پیشرفت در نظر بگیریم. خب برای این قسمت هم میتونین نوار پیشرفت در نظر بگیریم. خب من میام قسمت رو انتخاب میکنم، و زیر لایش رو باز میکنم توی قسمت اد تریم پس به مقدار اندش کی فریم میدم. اند صد، ابتداش رو هم صفر کنم. حالا وقتی که پلی بشه یه همچین چیزی میبینید که داره به تدریج پر میشه. حتی از این قسمت داره پر میشه. میتونیم مقدار استارتش رو صد بکنیم، اینجا رو روی این قسمت اول روی قسمت اند صد بذاریم، اینجا رو صفر بذاریم. حالا وقتی که پلی بشه یه همچین چیزی رو میبینیم، اینکه به تدریج داره این نوار پیشرفت به این صورت پر میشه. حالا غیر از اینکه یه تایمر هم اینجا داریم و میتونه این برای مخاطب جذاب باشه. اگه ویدیوتون توی اسلایدهای بعد هم ادامه داشت میتونید توی کپشن ذکر بکنید و اگر ویدیوتون کمتر از 1 دقیقه بود حتما دقت بکنید که ثانیه شمار رو تا همون ثانیه که ویدیو تموم میشه
تنظیمش بکنید. خب کارمون تا اینجا تموم شد. اگر هم دوست داشتید میتونید بخش‌های مختلف دیگه هم به قالب اضافه بکنید. اگر از این آموزش خوشتون اومد حتما برامون کامنت بذارین چه آموزش دیگه‌ای براتون قرار بدیم. و در آخر برای دیدن آخرین آموزش‌ها حتما کانال یوتیوبمون رو سابسکرایب کنید و تیک اون زنگوله هم بزنید. همیشه سرفراز و سربلند باشین تا آموزش بعدی. خدا نگهدار.